سلام. یه دونه ترموستات مکانیکی ما داریم، داخل این کاور بسته میشه. حالا این کاور پشت روی یونولیتشه که بسته میشه داخل این قطعه. به هیچ عنوان خیلی قدیمیه، مال 30 سال پیش این ترموستات مکانیکیه. اجزای تشکیل دهندش هم مثل همون ترموستاتای الکترونیکی هستش که اینجا دوتا پین میخوره، ولی یه تفاصیلی که داره، خب اون دوتا سوکت ها یا 3 تا یا 4 تا که یه طرفش هم برای اون سوکت ها نیست، که به اینا میگن اگه هیچی اینجا سوکت نباشه میگن ترموستات مکانیکی. بعد سرمادهی گرمادهیش هم از اینجا سنس میکنه، فرمان گزارشش رو میده به این قطعه مستطیلی شکل که بتونه این دریچه دمپر رو باز و بسته کنه. حالا تو تصویر اگه مشخص باشه این دریچه دمپر رو باز و بسته کنه. حالا من یه دونه دستی یه بار بهش میدم که اگه تو تصویر مشخص باشه به این صورت باز میشه و هوایی که از فریزر بالا پایین یخچال، از فریزر بالا که وارد این دریچه میشه هدایت میکنه به محفظه داخل یخچال. حالا ایرادی که این داشتهش، این قطعاتش اصلا تو بازار پیدا نمیشه. حالا من اومدم یه خورده باهاش بررسی کردم، دیدم که این فنری که الان این فنر رو من بریدم از اینجا، خب نشونتون میدم. اینجا یه فنر میخوره، این دریچه خب نمی اومد، مثلا موقعی که در هر حالتی میذاشتن این نمی اومد بسته بشه که چفت بشه. این فنره یه خورده اشکال داشت. بعد فنره باز شده بود. من یه خورده از این فنره، این قسمت یه فنره، از این قسمت من یه خورده کوتاش کردم. اینه فنرش. یه خورده من کوتاش کردم، دوباره بستم، یه تست عملکرد گرفتم، دیدم به این راحتی یه چیز خیلی جزئی با یه ذره کوتاه کردن این فنر مشکل این دستگاه برطرف شد. مشتری میگفت که کلا یخچال یخ میزد، نگو این دریچه دمپر یه ذره فنرش شل شده بود، من یه ذره بریدم قشنگ اومد اینجا چف شد. حالا تو اینم نگاه کرده باشی، هی تو تصویر مشخص باشه، نکن این باز میشه به این صورت. این فنره رو یه ذره من کوتاه کردم، الان راحت میاد این قسمت رو میبنده. مشکل اینم حل شد. گفتم که یه ویدیویی گرفته باشم، خیلی اگه قطعه گیرشون نیومد، یه همچین قطعه گیرشون نیومد، بتونن یه همچین حرکتی انجام بدن با کوتاه کردن این فنر. مشکل این یخ زدگی یخچال برطرف. یه مدل دیگه هم هست، بذار من نشون بدم. یه مدل دیگه هم هست به این صورته، این کوچیکاست، مال یخچالای اکثریت 10-15 مدل از یخچالایی که مثلا مکانیکی باشه این مدل میخوره بهش. اینا تو بازار زیاده، اینا تو بازار خیلی زیاده، ولی این مدل خیلی کمیابه. حالا من این یه ذره کوتاه کردم برطرف شد. حالا ویدیو اینم میذارم، ویدیو اینم تعمیرش هم بهتون میگم به چه صورتی. یه موقعی خاصی مثلا، البته تو بازار هستش، حالا اگه خواستید یه موقع مثلا تعمیرش انجام بدید تو کلیپ بعدی براتون میذارم. اینم خیلی راحت تره، مثل همین.